Chicken. موقعی بود که من درآمد کانال من این ویدیو $36 هست. Nie ma. Ja, wrócić. Uwezą. Chicken. همین راستی میری رو تلفن در کنم. کوی بیشی. برای لباس تواز کن ابو الفضل بیای لورد کنم بیام راز من یه ساعتی با خصوص استراحت کنم اونم بهتری بود میانه
سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشیم. راستش یه ساعت و نیم خواب بودم خونه شمارم و وقتی بیدار شدم میخواستم پیام‌های شما رو بخونم که چی از مخاطبان بینندگان پیامی فرستاده بود، یه لینکی ارسال کرده بود که گفته داخل این ویدیو شما دروغگو هست. من رفتم این ویدیو رو دیدم و بعد از دیدن اون و بعد از اون همه دروغی که اومد رسمون واقعا ناراحت شد. زوری چه سردرد شدیدی بود و خیلی وقت که این سردردی دیگه نداشتم و از این قرص هم استفاده نمی‌کردم. انشالله در پایان ویدیو به همه توضیح میدم و شفاف سازی میکنم زندگی خود تا دیگه هیچ گونه شبهه‌ای نسبت به من نداشته باشیم و فرصت و اینو هم به دیگران ندم که علیه من ویدیو بسازن، کلیپ درست کنن و به من اتهام دروغگویی بزنن.
سلام مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. متاسفم که مجبورم در این باره صحبت کنم، اما اخیرا در یکی از کانال ها مطالبی منتشر شده که منو متهم به دروغگویی کرده. من همیشه تلاش کردم واقعیت زندگیم رو با تمام سختی ها، مشکلات یا حتی شادی هایی که داشتم با صداقت بدون اغراق یا اینکه بخوام شما دوستان عزیز رو فریب بدم به اشتراک بگذارم. حالا کسانی که از دور منو قضاوت میکنن، نه شرایط من رو میدونن و نه به قول شما مردم که خارج از ایران زندگی کنید بدونید که با کفش من را برید، منو قضاوت کردن. اتهام زدن آسونه اما ساختن و صادق بودن و ادامه دادن توی سخت‌ترین شرایط واقعا کار آسونی نیست. من نه نیاز دارم چیزی رو از شما دوستان عزیز مخفی کنم و نه از کسی میترسم. وجدانم راحته، چون همه کارهایی که تا به حال انجام دادم با صداقت بوده. جاهایی رو از شما پنهون کردم، ولی خب به این معنی نیست به شما دروغ گفتم یا فریبتون دادم. زندگی شخصی خودم بود و واقعا اذیت می شدم دربارش صحبت کنم. اینکه یک بار ازدواج کردم و متاسفانه این یک ازدواج ناموفق بود که منجر به طلاق شد و در این باره صحبتی نخواستم انجام بدم و اینم به خاطر طرفین مقابل بود. منو متهم کردم که افسرده نیستیم و داری از احساسات بینندگان سوء استفاده میکنی تا بتونی پولهای اونها رو به دست بیاری. همونطور که میدونید برای بار هزارم میگم من تا به حال از کسی تقاضای پول نکردم و خدا رو شکر میکنم داخل یک خانواده بزرگ شدم که به من اینگونه یاد دادن واسه پول التماس یا جدایی نکنم. سعی کردم زندگی داشته باشم که مطابق با میل شما باشه. اگر یادتون باشه من روزای اول که وارد این خونه شدم حتی فرش نداشتم. به لطف کمک شما دوستان عزیز تونستم حالا تلویزیون، ماشین لباسشویی، این گلا رو خریداری کنم، ولی تا به حال از کسی تقاضای پول نکردم. همه ویدیوهای منو تماشا کنید. اگر من در یکی از ویدیوها تقاضای پول کردم، تمامی اتهامات رو من قبول دار میشم. میخوام صحنه‌هایی رو بهتون نشون بدم بعد از اینکه توی شرایط سخت افسردگی بودم و کاری نمیتونستم انجام بدم و آروم نمیشدم. دیدنش من این ویدیوها رو شاید بگم ماهی یک بار یا ماهی 2 بار نگاهشون میکنم تا بفهمم چه شرایط سختی داشتم و از کجا به اینجا رسیدم. این داشت منو بل نمیکنه. اگر حالا بیماری قلبی دارین، اگر استرس براستون خوب نیست، لطفاً این ویدیوهایی رو که میخوام الان بهتون نشون بدم رو نگاه نکنید.
موقعی بود که من داخل مدرسه مشغول تدریس بودم. فقط میخوام به اون شخص یا به اون کانالی که حالا از راه دور داشت منو مورد قضاوت قرار میداد و اتهامات بسیار سنگین به من وارد کرد بگم از راه دور نمیتونی کسی رو قضاوت کنی و وقتی یک نفر رو نمیشناسی لطفاً و خواهشاً در مورد اون صحبت نکن. شاید صحبت‌های شما باعث رنجش قلب او بشه و اون شخص رو به مرحله قبلی زندگیش برگردونه، جایی که از نو شروع کرده بود. امیدوارم که این حرفهای من رو بشنوی و لطفاً در مورد من دیگه ویدیویی آپلود نکن. سخته، واقعا سخته یک نفری که تو رو نمیشناسه و هزاران کیلومتر از تو دور باشه قضاوت بشی. حالا من بقیه پیام های شما رو میخونم و دوباره برمیگردم و سوالاتتون پاسخ میدم. حالا همون کانالی که گفتم در مورد من اتهاماتی وارد کرده، گفته داشته از پدر یا مادر خودت فیلم برداری میکردی. من حدود 2 سال، بیشتر از 2 سالی هستش که با خانوادم در ارتباط نیستم و خسته شدم از این همه اتهامات و دروغ گفتن و درآمد کانال رو جوری حساب کرده که با این حساب من باید 1 میلیاردر معروف داخل شهر باشم، در حالیش واقعا اینگونه نیست. و درآمدی که از ویدیوهامو هم به شما دوستان عزیز نشون بدم که بفهمین من هر ویدیو به طور متوسط چقدر درآمد داره. دوست عزیز نوشته 2 سوال از شما دارم، ولی خب 2 سوال شما واقعا بسیار شخصی هستن. میخوام بدونم اسم کسی که خیلی دوستش داشتی چی بود؟ و سوال دوم، هم که نمیتونم بخونم، نمیتونم واقعا به این سوالات پاسخ بدم چون غیر از شما هم شهریا و شاید بگم فامیلای خودم هم این ویدیوها رو میبینن. معذرت میخوام که نتونستم به سوالاتون پاسخ بدم. دوست از این نوشته آیا سالمندان مستقیم دریافت میکنن؟ بله، مستعمری از طرف دولت بهشون کمک میشه و تحصیلات ویژه‌ای هم به اونها داده شده. دوست عزیز نوشته یک آقای غیر مسلمان سوالی میپرسد که آیا همسر غیر مسلمان ایشان در تعطیلاتشان نمیتوانستند در ایران حجاب داشته باشند و او میتوانست شلوارک بپوشد؟ شما پاسخ دادید که میشود حجاب نپوشید و شلوارک بپوشید و حتی تفریح کرد. پس چرا بی حجابی در ایران مهسا و آرمیتا از آن مردند؟ دوست عزیز من نگفتم میشه بدون حجاب در ایران
حالا رفت و آمد شب از من سوال پرسیده بودن همسر من باید حتما چادر بپوشه یا خیر، که من در جواب این دوست عزیز گفتم الزامی به پوشیدن چادر ندارم. من معتقدم آزادی در پرسیدن و آزادی پاسخ دادن وجود دارد یا نه. در مورد اون مرد اشایری که بهتون گفتم، یکی از نادرترین بیماری ها یعنی بیماری درختی بهش مبتلا شده، چه متاسفانه نتونستم حالا با خاطر موضوع فعلی در موردش واسه شما دوستان عزیز توضیح بدم. توریست ها باید روسری داشته باشن. روسری با چادر فرق داره. چادر اون شلنگ سیاه رنگی هسته که حتما در سایر کانال ها دیدید، و روسری حالا یک پارچه‌ای هستش که موهای سر خانم ها رو میپوشونه. حالا من در ویدیوهای قبلی که به شهر شیراز اصفهان رفتم ویدیوهای گرفتم که خانم ها میتونستن این قانون رو دور بزنن، ولی خب مامورانی هم هستن که تخلفات رسیدگی میکنن. پس بهتره حداقل شونات اسلامی رو در این کشور رعایت کنیم. آیا نظافت در دانش آموزان، آیا نظافت مدرسه تکلیف دانش آموزان شماست و یا نظافتی رسمی دارید؟ متاسفانه مدرسه ما نظافتی رسمی نداره و من و دانش آموزان 2 روز یک باری کلاسمون رو با همکاری هم تمیزش میکنیم. دوست من مراقب باشید. من یک سوال دارم. چیز نارنجی بلندی که در چای خود میگذارید چیست؟ ما به اون میگیم نبات و یک نوع شکر حساب میشه و طعم خوبی به چای میده. آیا تکواندوی کره‌ای در ایران وجود ندارد؟ بله وجود داره، ولی خب در شهرستان لردگان مربی که این نوع تکواندو رو آموزش بده فعلا نیومد.
دوستان واقعا قبل از اینکه ازتون خداحافظی کنم نذارین در اومده یکی از ویدیوهامو به شما دوستان عزیز نشون بدم که کلا اون اتهامات رو کنار بگذارم. همونطور که میبینی درآمد کانال من این ویدیو $36 هستش که حالا 15% از این درآمد رو کسی که مسئول نقد کردن درآمد کانال هست میگیره و شاید نهایتا حدود 20 الی $25 واسه من بمونه. الان ذهنم درگیره و نمیتونم حساب کتاب کنم. امیدوارم حالا هر کجای جهان هستید، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکت داشته باشید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.